چطور شد استاد؟ اخسر دارم ببخشید دیگه. نه کده او پاک بیام دستمال میتونم که. ای می تبت که مام پاک کنم. چی گویی؟ اخسر دادم دستم. آه. باستی. ببخشید استاد چطور؟ سلام. امی چیز دیگه ببخشید. امی سرای شمالی از کجا میرم؟ میرم ببخشید. سلام دوستا عزیز، به کمره مخفی خوش آمدید. دوستا امروز آمدیم در بازارای لیسه مریم ببینیم امرای هموطنای ما چه قسم یک شوخی را میکنیم. شما بیننده باشین در تصویر، من کار اجرا میکنم. دستم چطور شد. ببینم امرای ما کی دست میته. در تصویر شما بیننده باشین دوستای عزیز. کسی کی کرک میکنه، کی را خوشش میاد. هیچ کس خوشش نمیاد دوستای عزیز، چون ما از خز زدیم دیگه. در تصویر بیننده باشین دوستای عزیز. برنامه جالب است. لایک سابسکرایب یادتان نره. من میرم ببینم کامرای کی شوخی را کدام میتونم. سلام. بیادر خوب است. چیز شورای پروان کجا؟ ببخشید دست ببرد. ببخشید. اسمال بتونم تا. دست چطور شد. اوتال پروان پیش بودم. پروان پیش میری دست. ای می تبت که مام پاک کنم. چی گویی؟ از خز زدم دستم. آه. ببخشید دیگه. باستی. ببخشید دست چطور. اخسر زدم دست چطور. مایده پاکم. اینا لالا. سلام. امی چیز دیگه ببخشید. امی سرای شمالی از کجا میرم؟ میرم ببخشید. این موترها کجا میرن؟ سرای شمالی. امی چیز او ببخشید چطور شد. او از خز زدم. ببخشید. اینه من پاکم. چی میره؟ گفتم عزیز تنها سرای شمالی. احسان نیستم چی چربه. ها؟ لالا. اینه. امی دیگه این موترها سرای شمالی از اینجا میره. او ببخشید دست تا چطور کردم. اخسر زدم دست چطور شد. بتم دستمال. امی چیز کجاست؟ اوتال پروان. دست چطور نشد. ببخشید. اخسر زدم. بتم دستمال. ها؟ لالا سلام علیکم. و علیکم السلام. امی چیز کجاست؟ لیسه مریم. مریم این لیسه مریم از بیادر جان. او ببخشید. ببخشید. بیادر ماندار باش جان جور خیر خیر بخیر. ببخشید دست مرد. باش میکنم ها برکت. اقصا زدم. نه تو ببخشید. دستت خمردار نشده. خیر ببینی. ببخشید. سلام علیکم. و علیکم. امی سلام. امی چیز کجاست؟ چی؟ اوی ببخشید دست. سایکی کار دست. یا بکن مثلا. ها؟ مردار شد دستت. سایکی کنی کار. خیر ببخشید دیگه از خز زدم دست تمام چطور شد. جور بخیر. امی چارایی اوتال پروان کدام سن؟ او ببخشید. چطور شد دستت؟ اخسر دادم ببخشید دیگه. نه کده او پاک بیام دستمال میتونم تا.